بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما بزرگواران هستیم با برنامه امروزمون و موضوع برنامه امروز فضیلت ماه محرم هست و به ویژه روزهای تاسوعا و عاشورا. همونطور که میدونید ما وارد سال جدید میلادی شدیم، سال جدید هجری قمری شدیم و روز ماه محرم اولین ماه سال قمری است. امروز هم 4 محرم هست و به خاطر اینکه ماه محرم در اسلام جایگاه ویژه‌ای داره و به ویژه در ایران مطالب بسیار زیادی به محرم نسبت داده میشه، ما بران شدیم که در این مورد صحبتی بکنیم و ببینیم قضیه محرم دقیقاً چی هست و در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این مورد چه چیزهایی برای ما گفته شده که ما باید اونها رو بدونیم. به خاطر اینکه ما سوالات بسیار زیادی ازمون شده در مورد محرم، در مورد نظری، در مورد خیلی چیزها، امروز و شاید هفته آینده هم ما همین موضوع رو دنبال بکنیم که انشاءالله بتونیم تمام سوالات و یا اینکه مهمترین سوالات در این قضیه رو جواب بدیم. خدمت جناب دکتر عبدالحمید عالی هستیم و این سوالات رو از ایشون میپرسیم. جناب دکتر سلام علیکم و رحمت الله، خیلی خوش آمدید به برنامه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هم خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. جناب دکتر، همونطور که من در ابتدای برنامه گفتم ما در ماه محرم هستیم. قضیه این محرم چی هست؟ چرا اصلا اسمش محرمه و چرا ما میدونیم که حتی مشرکان قبل از اسلام، مشرکین قریش، این ماه محرم رو گرامی می‌داشتن. همچنین میدونیم یهود هم به این ماه احترام میذاره و ما مسلمان‌ها هم بهش احترام میذاریم. چرا اینجوریه؟ چه قضیه‌ای در این محرم هست که محرم رو ویژه میکنه؟ بسیار خوب. سوال بسیار بجایز در واقع. مسئله محرم اولا به نظرم بهترین مطلب این است که پروردگار در قرآن در سوره توبه بیان می کند که تعداد ماه‌ها نزد پروردگار 12 ماه است در کتاب خدا. از روزی که آسمان‌ها و زمین آفریده شده تعداد ماه‌ها 12 تا بوده. منها 4 حرم، میگه 4 تا از این ماه‌ها ماه حرام هستند. ماه حرام. ذلك الدین القیم، این یک دین استوار است یا این یک حساب دقیق است. یعنی دو معنی برای دین القیم در اینجا بیان شده در نزد اهل تفسیر. در نتیجه می‌فرماید فلا تظلموا فیهن انفسکم، پس شما در این ماه‌های حرام، این 4 تا ماه حرام که ماه ذی‌قعده و ذی‌حجه و محرم و رجب هست، یعنی محرم هم یکی از این ماه هست. یکی از این ماه‌های 4 ماهی است که پروردگار فرموده در میان 12 ماه 4 تایشون حرام است و پروردگار این گونه آن را آفریده از روزی که آسمان و زمین را آفریده. پس شما در این ماه‌های حرام به خود ظلم نکنید. چرا گفته حرام؟ یعنی در این ماه 4 ماه جنگ حرام است، یعنی هیچ کسی در اون روز نباید آغازگر جنگ باشد. ولی دفاع حلاله، دیگه چاره ای نیست. این دیگه چاره دیگری نیست. یعنی حتی انسان اگر خدای نکرده کسی در خود مسجد الحرام هم کسی به او، در مکه مکرمه هم کسی به تو تعدی کند که اون هم حرام است و در ماه حرام هم باشد و در مکه مکرمه هم باشید، برای دفاع از خودت میتوانید به نص صریح قرآن، این شکی در آن نیست. در نتیجه این ماها از روزی که پروردگار آسمان و زمین را آفریده از اون روز این حرام بوده. یعنی این میرساند که در تمام ادیان الهی این 4 ماه حرام بودند که جنگیدن و آغاز جنگ در آن حرام است، شروع جنگ. و ویژگی های خاصی هم قطعا دارند، مخصوصا در میان این 4 ماه که یکی از این ماه ها گفتیم ذی الحجه هست که مشخص است، یعنی ذی قعده و ذی حجه ایام
ماهای حج هستند، یعنی شوال، ذی‌قعده و 10 روز اول ذی‌حجه، اینجوری باید بگوییم. این عبادت بزرگ در آن میشه انجام داد و احرام بست برای حج. این سما، این یعنی چیز مهمی است. و یکی دیگر از ویژگی محرم هم ویژگی مخصوصی دارد که در دیگر ماها وجود ندارد. مثلا که الان به آن میپردازیم. و تنها چیزی که در اینجا در میان اینها عبادت خاصی در آن وجود ندارد رجب است. یعنی رجب عبادت ویژه و عبادت خاصی در آن وجود ندارد. درست. خب حالا به قضیه محرم مشخص شد که یکی از ماهای حرام است. بله. و اون ماهای حرام 4 تا بودن که فرمودین. خب چرا مشرکین به این ماه محرم حالا ما اولا اینم را بیان کنیم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در ماه مورد محرم چی میفرماید؟ یعنی خود اینم مطلب خیلی مهمی است که در حدیث صحیح داریم که رسول خدا میفرماید صلی الله علیه و سلم بهترین روزه بعد از ماه مبارک رمضان شهر الله المحرم. این نکته خیلی مهم است که میفرماید شهر الله، یعنی ماه محرم را به خودش نسبت داده، دیگه ماهای دیگر نگفته، حتی نگفته رمضان الله. درسته. برای رمضان نسبت داده نشده به خدا، اما برای شهر الله المحرم نسبت داده شده که ماه محرم ماه خداست. و بهترین نماز بعد از نماز فرض نماز شب است، یعنی بهترین سنت هم سنت شب است. در این حدیث رسول الله این را فرموده که امام مسلم این حدیث را روایت کرده و در بخاری نیز امام مسلم و دیگر اهل سنن این حدیث را روایت کردند. حالا در اینجا میگوید بزرگترین، یعنی در اینجا رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای ما یک ویژگی این ماه مبارک را برای ما معین میکند که در ماه محرم روزه گرفتن بعد از رمضان از همه مهمتر است. حالا کسی میگوید مگر ما نگفتیم 10 روز ذی‌حجه؟ بله، 10 روز ذی‌حجه از همه روزها بیشتر است، ولی کل ما دیگه ما برای مثلا ذی‌حجه بقیه ایام ذی‌حجه این فضیلت خاصی نداریم. این فضیلت رو دیگه نداریم. ما فقط 10 روز اول چون در اونجا اون عبادت بزرگ در اون 10 روز انجام میگیرد رو ماه، یعنی حج که یکی از ارکان اسلام است. اما در میان این 4 ماه حرام ماه محرم یکی از اون ماه هاست که روزه گرفتن در آن بعد از ماه مبارک رمضان بزرگتر است. حالا این نکته خیلی مهم است، اما متاسفانه مردم این فضیلت را فراموش کردند. یعنی بسیاری از مسلمانان نسبت به این فضیلت چنان آگاهی زیادی ندارند در واقع. جناب دکتر یک سوال دیگه اینجا پیش میاد. شما فرمودید پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده که ماه محرم بهترین ماه برای روزه گرفتن بعد از رمضان. بله. ولی می‌بینیم پیامبر صلی الله علیه و سلم خودش ماه شعبان رو بیشتر روزه می‌گرفت. بله. یعنی در حدیث از ام المؤمنین می‌فرماید که پیامبر صلی الله علیه و سلم کل شعبان روزه می‌گرفت. در بعضی از احادیث دیگه میگه اکثر شعبان رو روزه می‌گرفت. خودتون هم در برنامه به این قضیه اشاره کردین قبل از ماه مبارک رمضان. خب حالا آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم محرم رو هم کامل روزه می‌گرفت؟ آفرین، نکته خیلی مهمی است. یعنی در واقع سوال بسیار بجایی است. حتی ام المؤمنین عایشه می‌فرماید در مورد شعبان، می‌فرماید من رسول خدا را ندیدم در هیچ ماهی به اندازه ماه شعبان روزه گرفته باشد بعد از رمضان. و خودش حتی می‌فرماید من روزهای قرضی که بر گردنم بود روزها را نمی‌گرفتم تا شعبان، چون می‌دیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم در ماه شعبان بیشتر شعبان روزه هست و راحت من میتونم روزهای قرضم را دوباره قضا کنم. و این نکته خیلی مهم است. اما این که پس اگر این گونه هست چرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم این کار انجام نداده؟ امام نووی 2 تا جواب داده، منم یک جواب دیگر با اضافه کردم. یعنی امام نووی میفرماید 2 تا مطلب برای این جواب وجود دارد. یکی این که جواب اولش این است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم این مطلب در آخر زندگیش
برایش، یعنی این مطلب متوجه شده و در اواخر عمرش اینو فرموده، دیگه فرصتی نیافته که روزه بگیره در آن. یعنی در آخر عمرشون فهمیدن که یعنی خدا بهش گفتن که بله. محرم بهتر از شعبان هم هست. بله دیگه تمام، یعنی در اونجا متوجه شده که بعد از رمضان مهمترین ماه برای روزه گرفتن ماه محرم است. و در نتیجه خودش انجام نداده، چون وارد نشده که انجام داده باشد. یه حدیث هم داریم که پیامبر صلی الله علیه و سلم در مورد روز تاسوعا عاشورا میگه اگر سال آینده زنده بودم تاسوعا رو هم میگیرم. آفرین، فوت کردن. کاملا درسته. این سوالم یعنی یکی از این مطالب که اثبات میکند این فضیلت ماه محرم که بیان میکند همین حدیث است. همین یکی از اون احادیث میتواند اشاره باشد به این که اصلا بیان فضائل ماه محرم خیلی متأخر بوده و آخرین سال عمرش بوده در واقع، و این نکته اینو روشن میکند، چون او تنها روز عاشورا روزه گرفت. روز عاشورا همیشه میگرفت، در زمان جاهلیت هم میگرفت، یعنی هنوز که مبعوث نشده بود قریش میگرفتن، اونم روزه میگرفت، روزه عاشورا روزه میگرفت. و سال آخر فرمود اگر من زنده بودم برای سال آینده روز نهم میگیرم، چون دیگه دهم بود، دیگه نمیتونه زالن، دیگه اون دهم گرفته بود، گفت اگر باقی موندم برای سال آینده ان شاء الله روز نهم روزه میگیرم، ولی دیگه وفات یافت و باقی نموند. در نتیجه این هم نکته مهمی است. و جواب دیگری که امام نووی میدهد میگه احتمال اینم هست در این ماه محرم همیشه مشغولیت هایی برایش پیش اومده، عذرهایی داشته، یا مسافر بوده، یا بیمار بوده، یا مسئله دیگری در کار بوده. منم یک جواب دیگر با توجه به یک حدیث دیگری که در اینجا وجود دارد، در واقع جواب دیگری وجود دارد که خیلی به نظر من این هم نکته خیلی قشنگی است. یکی این که رسول الله هنگامی که یکی از اصحاب که همون اسامه بن زید میفرماید گفتم ای رسول خدا، من تو را ندیدم که در هیچ ماهی از ماها به اندازه شعبان روزه بگیرید، سببش چیست؟ اینم رسول الله فرمود چون به سبب اینکه ماه شعبان ماهی است در بین رجب و رمضان، در بین رجب و رمضان است که مردم از آن غافل هستند، یعنی ارزش آن انگار مردم چون قبل از شعبان رجب هست و ماهای حرام ماهای حرام به صورت کلی میشه، یعنی ماهای بزرگی هستند، اما ماه شعبان در این وسط قرار گرفته انگار ممکنه خیلی از مردم دیگه غافل باشن، میگه مهم نیست دیگه، ما بعد از شعبان رمضان است و روزه میگیریم و قبل از اونم رجب بوده که روزه گرفتیم مثلا. یعنی حتی این یکی از دلایل است که بسیاری از علما میگویند که رجب هم در آن سنت از روزه بگیری، در حالی که سنت ویژه‌ای ندارد، بلکه در میان ماهای حرام بیشتر اهل علم بر این هستند که سنت در آن روزه بگیرید، یعنی کل ماهای حرام فرقی نمیکنه این 4 ماه. در نتیجه این ماه شعبان در این وسط قرار گرفته که بعد از اون ماه مبارک رمضان است و قبل از این ماهای حرام است، ولی شعبان جز اینا نیست. پس چون ماهی است که بسیاری از مردم از اهمیت آن غافل هستند و ممکنه در آن عبادتی در آن انجام ندهند، عبادت اضافه‌ای، من به همین خاطر سعی میکنم در ماه شعبان بیشتر روزه بگیرم برای اینکه مسلمانان توجه کنند. یعنی این است که گاهی رسول خدا صلی الله علیه و سلم متکاری را انجام میدهد به خاطر اینکه مردم متوجه آن شوند، اهمیت آن شوند. و بعداً گفت این هم یک ویژگی دیگری دارد این ماه شعبان، اونم این است که اعمال در آن ماه به سوی خدا بلند می شود. یعنی در طول سال ما در ماه شعبان اعمال به سوی خدا بلند می شود، چون ما داریم در هفته داریم، یعنی هفتگی و سالانه داریم، و در این ماه هم وجود دارد که در ماه شعبان به صورت ویژه اعمال به سوی خدا بلند می شود. پس من دوست دارم هنگامی که اعمالم به سوی خدا می رود من در حال روزه گرفتن باشم. این هم جواب سوم. پس جواب اول این است که آخری عمرش بوده که خیلی قوی این مطلب، و مورد دوم این که است که رسول الله صلی الله علیه و سلم عذر داشته که نتونسته روزه نگرفته در اون ماه،
و مورد سومش این بوده، یعنی این مطلب مورد اول را تقویت میکند که در آخر فرض گشته، یا اینکه به خاطر اینکه ماه شعبان چون مردم از آن غافل هستند سعی کرده در آن بیشتر روزه بگیرد، وگرنه بقیه فضیلت دیگر ماها همه میدونستند و همه به آن میرسیدند، ولی این ماه بود که مردم از آن غافل بودند، به همین خاطر به این توجه کرده. و این کار ما در سنت این است که چگونه در میان این احادیث ما بیایم توفیق حاصل کنیم، به این گونه مطلب قابل فهم است و قابل درک است در واقع. حالا آیا این که در واقع دلیلی وجود دارد؟ اینکه شما هم اشاره کردی، فرمودی که آیا زمان قریش، و ما گفتیم که حتی قریش هم در زمان جاهلیت روزه می گرفتن، روزه عاشورا، روز 10 محرم روزه می گرفتن. هرچند اختلاف اندکی وجود دارد که آیا عاشورا منظور چیست، چون حتی بعضی عاشورا را میگوین روز 9 ذی‌حجه هست که امام ابن عباس نظرش بر این است، یعنی نمیگوید عاشورا روز 10 محرم است، میگه اونا عاشورا اسم دیگری برایش تعیین کردن و بر اساس چیز دیگری، که مثلا میگوین مثلا شترها را بعد از هر 4 روز یک بار سر آب میبردند، یعنی شترها هم تحمل میکردند، در چراغا میچریدند، به هر 4 روز یک بار اونا را میبردند که آب بنوشند. به این گفتن مثلا میگفتن عاشورا، به همین مطلب اینو میگفتن. در نتیجه اگر دو تا حساب کنیم، روزی که واردن میشوند میشه 5، یعنی 4 و 5 میشه روز 9. میگفت امام ابن عباس عاشورا یعنی روز 9 ذی‌حجه. ولی اون حدیثی که به قول امام نووی، حدیثی که رسول الله فرمود که من روز عاشورا روزه بود، فرمود اگر سال آینده زنده بودم روز 9 میگیرم، مشخص است که رسول الله اصلا روز 9 روزه نگرفته. در نتیجه این قول امام ابن عباس در اینجا ضعیف می شود و امام نووی به این صورت این مطلب را جواب می دهد و جواب کاملا قابل قبولی است. حالا این حدیثی که فرمودی در مورد حدیث که روزه می گرفتن، ام المؤمنین عایشه برای ما بیان می کند، یعنی امام بخاری و امام مسلم و دیگر ائمه حدیث روایت میکنن که ام المؤمنین عایشه میفرماید قریش در زمان جاهلیت روزه میگرفتند. و این به خاطر چی روزه میگرفتن؟ حالا شما پرسش سوالت این بود چرا در زمان جاهلیت مثلا مشرکین یهود دارن به روز عاشورا احترام میگذارن؟ این سوال. بله، در اینجا در مورد قریش ام المؤمنین عایشه در این حدیث بیان میکند، میگه اون روزی بود که در اون روز پرده کعبه را عوض میکردند، یعنی پرده قبلی را برمی داشتند و پرده جدید را در اون روز کعبه را میپوشانیدن با پرده جدید و تازه. ولی در این اصل میبینیم که در روز عرفه این کارو میکنه، یعنی تغییر کرده. یعنی در زمان جاهلیت این کارو، یعنی این بحث عوض کردن پرده کعبه از همون اوائل بوده و هنوزم هست، ولی در اسلام دیگه در اینجا الان تقریبا در این روز این کارو انجام میدهند، اینگار تغییرش دادن، وگرنه در اصل روز عاشورا بوده. و رسول خدا هم صلی الله علیه وسلم در همون روز، در قبل از بعثتش روزه میگرفت. هنگامی که هجرت کرد به مدینه، باز هم این روزه را، یعنی بعد از هجرت و بعد از اسلام و بعد از بعثتش، این روزه را باز ادامه داد. پس یعنی چی؟ یعنی در زمان جاهلیت روزه میگرفت، بعد از بعثتش آن را ترک کرد، دوباره بعد از هجرتش به مدینه دوباره آن را شروع کرد. دید یهودی‌ها دارن روزه میگیرن در این روز. بله، الان به این احادیث یکی که میپردازیم ان شاء الله. میفرماید هنگامی که هجرت کرد به مدینه روزه گرفت و دستور داد که مسلمانان هم روزه بگیرند قبل از این که ماه مبارک رمضان فرض شود، چون واجب بود. بله، حالا این نکته خیلی مهم است، یعنی قبل از این که رمضان فرض شود. یعنی چی؟ رمضان کی فرض شد؟ سال دوم هجری. پس یعنی سال اول هجری رسول الله صلی الله علیه و سلم خودش روزه گرفت، روزه عاشورا، و دستور داد به مسلمانان روزه عاشورا را بگیرند. هنگامی که رمضان فرض شد، دیگه رمضان هو الفریضه،
حالا دیگه روزه فرض رمضان شد. یعنی چی؟ یعنی روزه عاشورا قبل از فرض گشتن رمضان روز عاشورا فرض بوده، ولی دیگه راحت بوده، در طول سال شما یک روز روزه فرض یک روز بوده تمام. ولی این یک روز تنها یک سال طول کشیده. درست. دیگه تنها یک بار بوده، یک سال انجام گرفته دیگه. و ترک عاشورا، دیگه عاشورا مسلمانان این فرض اومد، دیگه عاشورا فرض نشد. بعداً رسول الله فرمود هر کسی میخواهد روزه باشد روزه بگیرد. الان دیگه روزه فرض هست در عاشورا و هر کسی خواست نگیرد مانعی نیست. اما در فضیلت آن هم فرموده که سبب چی می شود؟ یعنی سبب بخشش گناه سال قبل می شود. اینم دیگه خیلی کار یعنی چیز کمی نیست. به همین خاطر این حدیث امام ام المؤمنین عایشه بیان کرد و عبدالله ابن عمر هم باز روایت می کند در صحیح امام مسلم و ابو داود که می فرماید عاشورا روزی بود که ما در زمان جاهلیت روزه می گرفتیم. هنگامی که رمضان نازل شد رسول الله فرمود صلی الله علیه وسلم عاشورا روزی است از روزهای خدا مثل دیگر روزها الان. در نتیجه هر کسی خواست روزه بگیرد، هر کسی نخواست روزه نگیرد، مانعی در آن وجود ندارد. و در حدیث دیگری که باز امام مسلم و امام احمد بن حنبل روایت میکنند از طریق علقمه میفرماید اشعث بن قیس بر عبدالله بن مسعود وارد شد رضای خدا بر او باد روز عاشورا بر او وارد شد در حالی که دید عبدالله بن مسعود داره غذا میخورد. تعجب کرد. فقال یا ابا محمد ادنو فکل. امام عبدالله بن مسعود فرمود به اشعث بن قیس بیا جلو شما بیا با ما چیزی بخور. بفرما. فرمود ای ابو عبدالرحمن امروز روز عاشورا است. فرمود مگر نمیدانید عاشورا چیست؟ فرمود چه خبره چیست؟ فرمود این روزی است. امام عبدالله بن مسعود توضیح داد. فرمود این روزی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در آن روزه بود قبل از این که ماه رمضان فرض شود نازل شود. هنگامی که ماه مبارک رمضان نازل شد تمام دیگه فرض دیگه ترکش کرد. فدنو فکل فدنو بیا میتونی بخورید، یعنی روزه هم نباشید مشکلی نیست، چون اونا دیگه در اول خیلی سخت این قضیه را گرفته بودن به عنوان یک واجب و جای خود بود که مسلمانانی که مخصوصا کسانی مثل عبدالله ابن مسعود که یکی از فقهای صحابه بود که اون بقیه عامه مردم را تفهیم کند، عامه صحابه را. در حدیث دیگری که امام بخاری و امام مسلم روایت می کنند با سند خود از عبدالله ابن عباس رضای خدا بر خودش و پدرش باد میفرماید رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد مدینه شد دید یهود روزه میگیرند در روز عاشورا. یهود روز عاشورا روزه میگیرند. رسول الله فرمود صلی الله علیه وسلم این چه روزی است؟ به خاطر چی شما در این روز روزه میگیرید؟ گفتن این روز بزرگی است. چرا؟ چون پروردگار در این روز موسی و قوم موسی را نجات داده و فرعون و قوم فرعون را غرق نموده. به خاطر همین گفتن موسی این روز به خاطر شکر و سپاس پروردگار روزه می گرفت. متوجه هستی؟ این نکته خیلی مهمه، یک نکته تو ذهنم هست فراموش نکنم. بعدن فرمود موسی به خاطر شکر پروردگار روزه می گرفت، پس ما هم روزه می گیریم. یهود گفتن ما هم به خاطر همین داریم روزه میگیریم در این روز. اما رسول خدا فرمود صلی الله علیه وسلم پس ما نزدیکتر به موسی هستیم از شما. بله ما بیشتر پیرو موسی هستیم و ما بیشتر به موسی ایمان داریم و ما به موسی نزدیکتر هستیم از شما یهود که راه او را گم کرده اید. پس رسول الله هم روزه گرفت و خود دستور داد به مسلمانان هم شما هم روزه بگیرید. نکته خیلی مهم است. یعنی چی؟ یعنی یهود در آن روز روزه میگیرند، حتی جاهلیت در آن روز روزه میگرفتند، مسلمانان در آن روز روزه میگیرند، اما روافض در آن روز میخورند تا میتونن میخورند. یعنی دقیقاً دینی که این روافض آوردن دینی است
به قول خودشون سوای اسلام، غیر از دین اسلام است. هیچ چیزی از این به اسلام شباهت ندارد. یعنی واقعا اینها تنها کاری که تونستن بکنند این بود اسلام را بسیار بسیار زشت و منفور کردن در میان مردم. با این کارهای زشتی که میکنند، با این کارهای ناشایسته‌ای که میکنند، با این مراجع بسیار نادان و نابخیرت که میآیند به مردم تأکید میکنند ما دیگه هر چی داریم به قول خمینی دجال از محرم و سفر داریم. یعنی چی؟ یعنی ما دین ما محرم و سفر است، در حالی که محرم و سفری که اونا انجام میدن تنها دارن عزاداری میکنند و سینه زنی میکنند و به سر و کله خود میکوبند و به لطف پروردگار دارن خودشونو محاکمه میکنند و خودشونو مجازات میکنند به خاطر این همه کارهای ناشایسته‌ای که علیه امت اسلامی و علیه اصحاب رسول الله انجام دادند. یعنی این اصلا یک عقوبت الهی است برای اینها. محرم و سفر عقوبت است، مجازات الهی است، واقعا عقوبت خدایی است برای آنان، بر سر آنان فرود آمده که با دست خود با تمام بیرحمی به سر و کله خود بکوبند. حتی بوده بعضی ها به سلاح به خود زدن، یعنی به خود بستمس خود سلاح مثلا شلیک کردن. این یعنی عقوبت خدا است در واقع. در ویدیو دیدیم یه شیعه عراقی بود که بهش گفته بودن اگر یک چیز تبرکی مثلا بهش داده بودن، یه پارچه‌ای که اون مال امام حسین، اگه به شکمت ببندی گلوله به سمت خودش شلیک کنی نمی‌بینی، هیچ مشکلی نداری. همه مردم دور و بر جمع شده بودن، گلوله رو شلیک کرد و همه جا خون شد، مرد. بله بله، پار تشکر چند متر این مسکینه پرد شد. بله این مطلب خیلی مهم است. یعنی این که بدونید این دینی که اینها دارند سوای اسلام است، اسلام نیست مطلقاً. اسم اسلام را دارن زشت میکنند، یعنی اسم اسلام را یدک میکشند و در واقع به اسلام ستم میکنند و اسلام را نابود میکنند. با خیلی راحت تمام تاریخ را وارونه میکنند، دین را وارونه میکنند، احکام را وارونه میکنند، همه چیز. یعنی حالا دیگه محرم شده اصول دین. چه چیزی؟ یعنی این مردم در این عصر، در این وضعیت، در این شرایط که این بیماری در میان جامعه منتشر شده، پخش شده و هر لحظه احتمال داره تعداد بیشتری به این بیماری آلوده شوند و اینها اینقدر درک و شعور ندارند. و خود این مراجع، البته این مراجع در واقع اینا شیاد هستن، خودشون که هیچ کاری نمی کنند. یعنی هیچ مرجعی از مراجع شیعه ندیده اید که به سر و کله خودش بزند. ممکنه از حجت الاسلامی مثلا در این پایین مثلا کاری انجام داده باشه، ولی مراجع آیت الله ها، این آیت الشیاطین هیچ کدوم تا به حال هیچ آسیبی به خود نرساندند. نهایت کاری که میکنن خیلی آسون اینجوری میکنند و میگه شما کاراتون بکنید. همین فقط این کارو میکنه. خمینی تا به حال چه کاری به خود کرده؟ چه ضربه‌ای به خود زده؟ خامنه‌ای چه ضربه‌ای زده؟ یعنی اتفاق افتاده کوچکترین ضربه‌ای که کمترین آسیبی به او برساند، یا سیستانی یا تمام این وحید خراسانی نمیدونم وحید توسی وحید کجا، همه این مشرکین، همه این خبثا، همه این شیادها چه کار به خود؟ هیچ آسیبی به خود نمیرسانند. این خمسو، این صیغه و این چیزها برای خود این است. یعنی فقط میخوان مردم را به نادانی، همینجوری نادانی نگه دارند که مردم نادان باشند، ابله و جاهل باشند، نابخرد باشند. و چون اگر مردم خردمند باشند اونا نمیتونند سواری کنند، اینجوری نشستن و مردم را اینجوری دارن گول میزنن. در نتیجه بحث عاشورا هیچ ربطی نه به شهادت امام حسین دارد و نه هیچ ربطی به این قضیه ندارد. درست. خدا در مورد فرعون میگه، فرعون میگه من خدای شما هستم، بیاید منو عبادت کنید. خدا میگه فاستخف قومه فاطاعوه. واقعا یعنی اومد مردم رو نادان کرد. میگفت ببینید داره رودخونه از زیر من رد میشه، پس من خدای شما. بله. چه ربطی داره؟ مردم را ذلیل کرد. بله. بعد فاطاعوه. این بود استدلالش. بله. مگه من پادشاه مصر نیستم؟ الیس لی ملک مصر و هذه الانهار تجری من تحتی. زیر من رد نمیشه. خب هر کی بره بالای رود میشه خدا.
این استدلال فرعونی بود. اینا هم استدلالشون شما باید خمس بدید وگرنه مالت حرامه، باید صیغه بکنید چون صیغه از همه چی بهتره. بله. باید در عاشورا سینه بزنید که گناهانتون پاک بشه، باید نظری بدید. خب خود مراجع چیکار میکنن؟ هیچ کدوم این کارا نمیکنن. خود مرجع اصلا خمس نمیده، اصلا خمسی نمیده. مالش کلا حرامه. بله. صیغه میکنن، دخترشو صیغه نمیده. ولی دختر خودشو به صیغه نمیده ابدا، چون براشون ننگ و آره. بله. سینه زنی هم نمیکنه، میخواد گناه رو دوشش همینجوری باقی بمونه. بله. این وضعیتشونه متاسفانه. واقعا. یعنی آدم باید یه خورده فکر بکنه در این قضیه. من اگر خوبه برای مراجع بهتره. بله. امام مردمان باید بله. از همه بهتر انجام بدن. اگر بده خب به مردم بگید نکنید دیگه. یه نکته خیلی قشنگی یادم اومد، خیلی عجیب بود، امیدوارم خودش این مطالب الان بشنود. این آقا یا آقایی بود، مدت کوتاهی چند روزی با هم بودیم در یک اتاق با یکی از این شیعه ها. البته با سه تا از اینا با هم بودیم، منو نه دو نفر دیگر، بعدا یکی دیگر هم اومد. بله با هم بودیم یه جا. این آقا باش می اومدم مطالبی را از این مسائل برایش بیان میکردم که مثلا امام عمر داماد امام علی بوده، مثلا رفتاری مثلا این که امام عثمان 2 تا دختر رسول الله مثلا همسر او بودن، مسائل از این قضایا. مثلا گفتم امام حسین تا دندان مسلح بود ولی کلش و سرش از جسدش جدا کردن. اگر قرار این کاری در توانش هست تا دندان مسلح از نمیتونه از خودش دفاع کند. الان بعد از این که وفات یافته، بعد از 1400 سال، مگر میتونه به داد شما برسد؟ اون نتونه از خودش دفاع کنه، تا دندان مسلح بود. من این نکته بعدا میدیدم ثبات میکرد با افرادی که تو تهران بودن، میگفتن ماشاءالله من الان جایی هستم پیش یکی از این سنیا اینقدر معلوماتم بالا رفته. یعنی این مسکین 2-3 تا کلمه با او میگفتم، گفت واقعا حرفایت خیلی دقیقه. گفتم مثلا امام علی میگفتن غیب میدونه ولی خودش قبل از اینکه به مسجد برسد اون شب مثلا قبل از اینکه وارد شود شهیدش کردن. امام اون شب یعنی خوارج تصمیم گرفتن امام معاویه و امام علی را هر دو تا را بکشند و عمرو بن عاص 3 تا را بکشند دیگه اسلام مشکل اسلام حل می شود. قدر پروردگار اون روز امام معاویه اصلا فردا صبح نمیاد مسجد. اگر این امام علی بود میگفتن بله اون چون خودش میتونست، ولی امام معاویه اون روز نیومد مسجد اون صبح، قدر الهی. ولی امام علی اومد و قبل از اینکه به مسجد برسد شهید شد، کشتنش. حالا گفتم اگر امام علی غیب میدونست حداقل نمی اومد. امام معاویه که نیومد غیبم نمیدونست. هیچ کسی از اهل سنت هم نگفته غیب میدونست. میگفتم آقا امروز قدر الهی مریض بوده و بیدار نشده برای نماز. همینه. جواب ما این است. هیچگاه اهل سنت نگفتن این آقا این کرامت داشت و این چیزا. نه. میگیم آقا این تقدیر الهی بوده، اجلش فعلا نرسیده بود. ولی اگر اونا بودن میگفت دیگه ولی خدا لطف کرده تمام این چیزها برعکس اون است که اونا میخواهند. همه چیز برعکس انجام گرفته. امام علی کشته میشود، امام حسین کشته میشود، شهید میشود. امام حسن راحت با امام معاویه صلح میکند بدون هیچ مشکلی. خودش هم بهش بیعت میده. مگه جایزه به کافر بیعت بده؟ مسئله اینه. جایزه کل حکومت رو تحویل کافر بدید. این دیگه حساب خودش کافر میشه این کارو بکند. نتیجتا نگاه میکنید همه چیز به لطف پروردگار علیه ایناست، ولی باز هم بر این اباطیل خود فقط نیاز به خود فکر بکنید در قضیه. یک کمی فکر کنن کافی است. حتی صلح امام حسن و جنگ امام حسین رو هنوزم که هنوز نتونستن حل بکنن. بله. براش کلی اباطیل میارن. این به خاطر حفظ اسلام این کارو کرد، اونم به خاطر حفظ اسلام کار کرد. این به خاطر حفظ اسلام خودش و همه خانواده‌اش را با کشتن داد، هیچ نتیجه هم نگرفت. خب حفظ اسلام چی بود؟ این که حکومت رو بدی به یک کافر اسلام حفظ میشه. این خیلی جالبه این تفسیر. اون یکی هم میاد اسلام رو حفظ میکنه، همه خانواده‌اش رو به کشتن میده. به کشتن میده، هیچ کاری هم پیش نمیبرد. و هر کسی هم که ادعای تشیع میکرد در کوفه میره مقابلش میسته باش دشمنی میکنه. خب کجا اسلام حفظ شد؟ هیچ. بعد از اون شیعه کی بود؟ کسی نبود. بعد یه کافر ملعون مرتد میاد میگه من جبرئیل برام وحی میاره، من دارم از اهل بیت دفاع میکنم. مختار ثقفی که ادعای وحی میکنه. بله. بعد این میاد شیعه میشه. خب انسان یه خورده فکر بکنه
نیاز نداره قرآن کامل بلد باشی، تفسیر رو کاملا بلد باشی. یه خورده فکر بکنی، تاریخ رو بخونی، مشخص میشه که اینا دارن فقط فیلم بازی میکنن. جناب شیخ یک سوال مونده. شما در مورد فضیلت محرم به صورت کلی صحبت کردید، در مورد فضیلت تاسوعا و عاشورا صحبت کردید. اگر مطلب دیگه در مورد تاسوعا و عاشورا مونده، مطالب زیاده، هنوز مطالبی هست ولی دوست دارم. و سوال بعدی حکم این نظریه هست. آیا خیلی از مسلمانان حتی اهل سنت هم در بعضی از مناطق من شنیدم و حتی جایی هم بودم برای خودم نظری آوردن مال محرم. درسته. گفتن یه رستورانی بود، گفت اینم عاشوریه بخور. رفت گارسون رفت و من متوجه نشدم، بعد صداش زدم، بعدن فهمیدم که گارسون هم نیست، اصلا رئیس رستوران، مدیر رستوران. بله. گفتم این چی بود آوردی؟ یه چیزی گفتی من متوجه نشدم. گفتم این عاشوریه. گفتم عاشوری چیه؟ گفت به خاطر عاشورا این رو میگیم. بعد من سوال کردم شیعی؟ ظاهرا ترسید، گفت نه خیر من شیعه نیستم و سنی ام و اینا. خلاصه ما نخوردیم. درسته. من گفتم چون الان شما به خاطر محرم این کارو میکنی، به خاطر مثلا تشیع این کارو میکنی، من نمیخورم. ولی میخوام بدونم حکمش چیست؟ دو قضیه. آیا درست کردن نظری در این روز حکمش چیه؟ بعد خوردن این نظری ها حکمش چیه؟ هیچ ربطی نداره. یعنی عاشورا دیگه ربطی به نظریه نداره در اینجا، یعنی هیچ معنی نداره، مگر این که کسی چون خود یهودیان اگر اینجا میگی چون موسی از دست فرعون نجات یافته به خاطر اون شادی میکنم، شادیش یعنی خود یهود این کارو نکردند و رسول خدا هم صلی الله علیه و سلم این کارو نکرده. یهود روزه میگرفتن به خاطر بجا آوردن شکر پروردگار و کار پسندیده ای بوده و رسول خدا هم صلی الله علیه و سلم همین روزه گرفته، یعنی در حال خوشحالی روزه گرفتن. روزه گرفتن یعنی سجده، همین مثل سجده شکر دیگه، شکر تشکر از پروردگار. انسان وقتی که چیز خوشحالی برایش پیش میاد سجده شکر میبرد. در اینجا روزه شکر بجا آوردن. خوشحالی خیلی بزرگ بوده، عبادت بزرگتری انجام داده، روزه شکر گرفتن. این روزه شکر است. ولی آیا اگر کسی چنین کاری کرد خوردن این حلال است یا حرام؟ این دیگه خوردن غذاست، دیگه خورده میشه. خوردن که مشکلی نداره، ربطی به این به هیچی نداره. این که مثلا گاهی مثلا کسی میگوید ما طرف خودمون، بیشتر مردم مناطق خودمون مثلا میگن مثلا میگن این چیز بلد نیستن بگوین این صدقه در راه خدا باشه، میگن در راه خدا و مولود و تولد رسول الله صلی الله علیه و سلم. اونا میگن مولود رسول خدا یعنی تولد او. این هم هیچ ربطی نداره، هیچ مشکلی نیست. یعنی آقا صدقه میکند از یعنی یکی دو کار داره انجام میدهد، یکی به خاطر فی سبیل الله به خاطر خدا این کار انجام میده صدقه میکند، یکی هم به خاطر به جای آوردن شکر و سپاس این که رسول خدا متولد شده. مثلا غذا که حلال است، درسته این کار چیزی کسی از دلیلی وجود ندارد و صحابه این کار رو نکردن، رسول خدا این کار رو نکرده، ولی خوردن که حرام نمیشه با این کار. درست. خوردن حالا یه سوال رو یه جور دیگه مطرح میکنم. بعضیا میگن این نظریه امام حسینه. بله. این آیا باعث نمیشه که این حرام بشه؟ حرام بکنه؟ نه دیگه، نظریه امام حسین اگر این آقا هنگامی که حیوان رو ذبح کرده گفته بسم الحسین، به نام حسین این رو ذبح کند، به جای اینکه به اسم خدا را بیاورد و بگوید بسم الله بکند و حیوان را ذبح کند به نام خدا و بگوید این من به خاطر مثلا امام حسین مثلا میخواهم این حیوان را صدقه بدهم که ثواب و پاداشش برای امام حسین باشد، این اشکالی ندارد. یعنی این که غذا را حرام نمی کند. خوردن غذا مشکل نیست، ما میخوریم. حالا خب اون آقا میگه ما اصلاحش میکنیم، بابا این مطلب کاری وارد نیست در سنت و هیچ. شما میخوای برای امام حسین، تنها چیزی که در سنت وارده هیچ دعای خیر برایش میکنیم و خدا او را مورد رحمت خود قرار دهد و اون یکی از جوانان اهل بهشت هست و نور چشم اهل سنت هست. شما هم بیا سنی شو دیگه، اونم نور چشم شما هم هست. ولی شیعه نه، شیعه هیچی نداره دیگه، نه اسلام دارد و نه دین. ما از شیعه میخواهیم قبل از هر چیز ایمان به قرآن بیاورند و ایمان به رسول خدا بیاورند و دین اسلام را قبول کنند دیگه. این که امام حسین دین اسلام را قبول کردن، امام حسین هم به صورت صحیح و درست میفهمند، وگرنه الان اینا دین ندارند. یعنی من البته حکمم برای عوام شیعه نیست، عوام شیعه جاهلند، نادان هستند، احساس میکنن مسلمان هستند و احساس میکنن در راه دین قرار گرفتن و این چیزی که این مراجع ابله و این
الروح آخوندهای ابله و شیاد، یعنی من نمیتونم بگویم اینا نادان هستند، یعنی دقیقا مثل علمای یهود دین را بر مردم تحریف میکنه. خب من اون روز میخواستم یه نکته دیگری بود که مثلا همین رائفی پوری هست، نمیدونم رائفی پور نمیدونم مدرکش چیست، به عنوان یک استاد میآید و صحبت میکند انگار دیگه انگار همه چیز علوم دین تو سینه او وجود دارد و همینجوری به آرزوی خود دروغ میگویند بدون هیچ پروایی. یعنی دین شیعه دین دروغ. بعد میگه من دلیل مدرک دارم، برو گوگل سرچ کن نگاه کن فلان. ما چی هست؟ مثلا اون روز میگه مثلا تمام مسلمانان تا زمان امام عثمان پا را نمیشستند، وضو میگرفتند بدون شستن پا. وقتی که امام عثمان اومد و بالاخره اینو گفت رسول الله نفهمیده، ما بهتر میفهمیم، خدا ندونسته معاذ الله، ما بهتر میفهمیم. اینقدر یعنی راحت اون افرادی که اونجا نشستن میگن آقا شما چی هستی؟ یعنی امام عثمان دوبار داماد رسول خدا که رسول خدا بار اول دخترش رو بهش داده از او راضی بوده، اینقدر مد خوبی بوده، بار دوم هم دختر خودش رو بهش داده که دختر اولش فوت کرده. یعنی مردی که رسول الله از او راضی است، خدا از او راضی است. هم فوت کرد، فرمود اگه دختر دیگه هم داشتم باز بهش میدادم. والله دقیقاً همین. یعنی فرمود دومم که فوت کرد گفت اگر والله دختر دیگری داشتم باز میدادم به امام عثمان. یعنی کسی که رسول الله اولا قبول دارد شما اولا قبول نداری، کسی که رسول الله به او اعتماد کرده، رسول خدا به او فرموده من جهز جیش العسره فله الجنه، هر کسی اون سپاه تبوک را مجهز کنه آماده کند بهشت مال اوست. امام عثمان 70 تا اسب با تمام ابزار جنگی در اون جنگ مثلا آماده کرد و داد. مثلا در نتیجه یعنی من اشترى بئر روم فله الجنه، هل من حفر بئر روم فله الجنه، کسی که اون چای رومه برای عامه مسلمانان حفر کند بهشت مال اوست. عثمان بن عفان این کارو انجام داد. رسول خدا از او شرم میکرد، ملائکه از او شرم میکرد، ولی روافض رائفی پور شرم نمیکنه. نه رائفی پور و نه روافض هیچ کدوم شرم و حیایی ندارن. میشه گفت جوجه آخونده. هیچ نمیدونم، حالا نمیدونم چیزی خونده طلبه‌ای هست یا نیست یا مثلا مدرکی هر چی دارد، ولی اینا کلا به لطف خدا از زبان یکی از این خبرگان، خبره البته چه بگویم، حالا خبره یعنی کسی که دارای آگاهی خیلی خوبی باشد، متخصص و فوق تخصص هم باشد. یکی از نماینده خبرگان گفت واقعا دولت مثل چوپان دروغگو شده. یعنی نکته دقیقی گفته، یعنی از خمینی که آغاز شده همه دارن دروغ تحویل مردم میدن همشون، و این دولت هم به کلی از بالا تا پایین، از خامنه ای گرفته تا پایین هر روز چندین دروغ اینا دروغ میگویند. یعنی بغیر از دروغ اینا صداقت بلد نیستند، هیچ صداقتی ندارند و میگن این از دین گرفتن. یعنی دینی که به مردم معرفی کردن همش دروغ، کلک، اختلاس، دزدی، هر چی جنایت میکنند و به اسم دین. در نتیجه اینجوری دین را وارونه کردند و عاشورا را به چی تبدیل کردند؟ چه ربطی دارد؟ امام حسین فوت کرده، هزاران و صدها هزار مسلمان فوت کرده، آدم‌های بزرگوار علمای این امت، صحابه همه فوت کردن. امام حسین مثل اونا. حالا امام حسین با ظلم شهید شده، بله، تنها اون نیست که با ظلم شهید شده، همه با ظلم. امام عثمان از اون مظلوم تر بوده و از اون هم امام علی از اون مظلوم تر بوده. امام علی هم مگر از اون مظلوم تر نشده؟ همشون. چرا فقط باید به حسین بپردازیم؟ به خاطر چی؟ چه معنی دارد؟ چه مفهومی دارد؟ عاشورا هیچ ربطی به این قضیه ندارد. عاشورا ماهی بوده، بالاخره قبل از اینکه روزه فرض بشود مسلمانان روزه بودن و یهود هم روزه گرفته به خاطر نجات موسی، پیامبر خدا موسی علیه السلام. بله. مشرکین به خاطر بقای دین ابراهیم، از بقای دین ابراهیم که روزی بوده، از روزی که خدا آسمان و از زمین را آفریده، ماه محرم، و این 4 ماه ماهای محترمی بودن. محترمی بودن و ماه محرم هم اونها در این روز مهمترین کاری که انجام دادن خانه خدا را در اون روز مثلا پوشش خانه خدا انجام دادند، عوض کردند. مسلمان هم به خاطر یهود
روزه گرفتند. به خاطر نجات موسی. نجات سیدنا موسی، یعنی چیزی که از دین یهود اونجا دیدند. بله. در نتیجه دیگه روافض به خاطر چی کردن؟ 61 سال بعد از این قضیه سیدنا حسین اونجا کشته میشه به ظلم، یعنی ربطی. و امام حسین هم دقیقاً در همین فصل بوده، فصل پاییز در کربلا شهید شده. فصل گرمای شدید نبوده، گرمای معتدل و اینا نبوده، دقیقاً 21 می شود 21 مهر بوده، یعنی 21 مهر دقیقاً امام حسین شهید شده، یعنی روز 10 عاشورای 61 هجری که امام حسین در آن شهید شده می شود 21 مهر 59 خالی هجری شمسی ایران. 59 خالی هجری شمسی شده. بله، نه 59359، 59 خالی بوده، یعنی هنوز به 100 هم نرسیده. خب جناب دکتر مطلبی دارین در پایان بگین که ما وقت زیادی برنامه نداریم. بله والله دیگه مطلب همین است که به صورت عمومی به صورت کلی مطلب برای مسلمانان روشن شود که مسئله تاسوعا و عاشورا و محرم جریانش چیست؟ جریان همین است. اما یک نکته خیلی مهم است، این که چرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود من اگر سال آینده زنده موندم روز 9 روزه میگیرم؟ به خاطر مخالفت با یهود. نمیخواست دقیقاً مثل کار یهود این کارو انجام بدهد. چون یهودیان گفت پس یهودیان در روز 10 روزه میگیرند، رسول الله تا امکان داشت کارش مخالفتی، یعنی سعی میکرد با اونا موافق نباشد در کاری که انجام میدهد. در نتیجه فرمود لاصومن التاسع، اگر من سال آینده زنده موندم روز 9 روزه میگیرم. پس یعنی خودش روز 9 روزه نگرفته و در نتیجه روز 9 روز سنت است و مسلمانان اگر بتونن این روز 9 و 10 روزه بگیرن کار بسیار پسندیده است، در واقع سنت بزرگی است. این روز 9 و 10 میشه روز جمعه و شنبه همین هفته، یعنی هفته آینده میشه دیگه. بله هفته آینده، روز جمعه و شنبه. بله امروز 4 است، میخوای حسابش کن دقیق مطمئن باشیم؟ بله امروز 4 محرم هست و روز یک شنبه. بله. و تقویم رو نگاه بکنم که روز خیلی خوب حساب میکنیم امروز هفته آینده. بله دقیقاً روز جمعه 9 محرم میشه و روز شنبه 10 محرم میشه. بله. حالا یک چیز دیگه سوال، این حدیث که اینجا فرموده که مثلا ابو قتاده حدیث را روایت میکنه امام مسلم از طریق امام ابو قتاده، میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود صیام روز عاشورا من آن را ذخیره میکنم اجر و پاداشش که کفارت گناه 1 سال قبل شود. بله مثل دیگه چی نبود مال عرفه که 2 سال. بله. خب جناب دکتر روز جمعه و شنبه هر دو تا نهی شده که انسان روزه باشه. بله. هفته آینده هم جمعه هم شنبه میشه تاسوعا و عاشورا. چون تاسوعا و عاشورا در آن دیگه موافقت میکند با یک چیز سنت، هیچ مشکلی. و اگر مثلا 1 روز قبل از آن یا 1 روز بعد از آن روزه باشد مشکلی ندارد. پنجشنبه که سنته. بله. هر پنجشنبه روزه بله. کسی میتونه پنجشنبه و جمعه شنبه. البته نه دیگه در اینجا چون این خودش یک چیز ویژه‌ای دارد، روز تاسوعا و عاشورا دیگه خودش به صورت ویژه این روز سنت است. حالا چه روز جمعه باشد چه روز، یعنی هیچ کراهتی هم نداره. هیچ کراهتی هم ندارد ابدا. خب جناب دکتر ازتون تشکر میکنیم که تحمل کردیم و با ما بودید. خواهش میکنم. واقعا استفاده کردیم و از بینندگان عزیز هم تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودن. شما بزرگواران رو تا دیداری دیگر و برنامه دیگر به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. خیلی ممنون.